شما حق داری، خامنه ای هیچ حقی نداره. خامنه ای یعنی زباله، خامنه ای یعنی انسان حقیر، یک انسان بی آبرو، یک انسانی که بله نجاست محضه. خامنه ای یعنی اون. شما برید مثلا در تهران اونجا بگید که ما کی را کتک میزنیم، تظاهر چیا را کتک میزنیم. هیئتی ها میروند، چقدر شما امام حسین علیه السلام را بدنام میکنید. درسته، به نام امام حسین علیه السلام هیئت درست میکنید، سینه زنها. بعد این سینه زنها را پول بده، بله اونام که این سینه زنها هم که خیلی از اینا بی نماز و لات و بی معرفتن، یک مقدار به اونا کمک بکنه. این مثلا یک مقدارشان هم که معتاد به حشیش و معتاد به مواد مخدر مواد به اینا بده و اینها را پست بده، مقام بده، تشویق بکن که برو شما را از اسلام دفاع بکن، از امام حسین علیه السلام دفاع بکنید، اونجا برید فلان جا تظاهرات چیا را کتک بزنید. وقتی که شما اونجا میرید تظاهرات چیا را کتک میزنید، به اسم هیئت، به اسم امام حسین علیه السلام، بله شما چقدر چی چهره ای از آیا امام حسین علیه السلام همین رو گفته که عزاداران من مثلا برن دیگر شیعیان را کتک بزنن؟ در کجا اهل بیت علیهم السلام این را گفته؟ کجای عزاداری اینه؟ کجای هیئت اینه؟ کدام حسینیه شأنش اینه که از اونجا به خاطر دفاع از یک دیکتاتور، به خاطر دفاع از یک کافر فاسق فاجر آدم کش مردم کش دزد و بی آدم بی کفایت که اختصاصش فقط در چی کاره؟ بیشتر و بیشتر در همه چیز او نجاست بکند، در همه چیز او بله دست بزند، او بگندد، فقط همینه دیگر. شما بیایید امام حسین علیه السلام را و دسته های عزای او را تبدیل به دسته های سرکوب مردم بکنید و چه بدنامی برای عزاداری. بعد این جماعت حرامزاده میگن که خمه زدن بدنام میکند مذهب. و شما وقتی که از عزاداری برای این سرکوب مخالفین خود استفاده میکنید و تمام دنیا حالا به هر جهتی که هست اینا از این تظاهراتچی‌ها دفاع میکنن، طرفداری میکنن. شما آمدید این عزاداران امام حسین علیه السلام را و عزاداری را اینا در مقابل دشمنی تمام دنیا قرار میدید، در تمام دنیا اینا بدنام میکنید. چه ظلمی از این بالاتر با امام حسین علیه السلام و با عزاداری و با اسم حسینیه و با اسم هیئت های سینه زنی؟ درسته یا نه عزیزان من؟